امروز سوالی رو میخواییم حل کنیم که مربوط به هندسه و جبر هستش. این سوال 3 ضلع رو به ما داده از یک مثلث، به ما گفته که اندازهشون عضوی از مجموعه اعداد حقیقی مجموع اضلاع رو یا محیط مثلث رو خواست. برای این موضوع ما اول میایم یک مثلث رسم میکنیم و ارتفاع یکی از ضلع‌ها رو رسم میکنیم. شما وقتی این سوال رو نگاه میکنید به مفروضات، اینها نشان دهنده قضیه فیثاغورس، A2 مساوی B2 به اضافه C2، ولی اضلاعش رو به صورت رادیکالی نشون داده و منهای یک مقدار شده که یک رقمی رو به ما میده که ما باید این اندازه هاش رو به دست. حالا من اومدم یک مثلثی رو رسم کردم، ارتفاعش هم رسم کردم که بهش میگم HA. ما اگر برای یک مثلث رو، برای یکی از اضلاع مثلث رو بتونیم ثابت کنیم، عمومیت میتونیم بدیم برای 2 ضلع دیگرش. در داده مسئله مقدارشون از جمع دو رادیکال فرج زوج که A و B و C به دست اومده اگر 0 باشه زیر رادیکال منفی میشه، پس نمیتونه 0 باشه. و از طرفی جمع بین اینها نشون میده که رادیکال های ما چون اندازه اضلاع هستش حتما مثبت هست، پس مقدار داخل رادیکال های ما حتما مثبت هست. پس ما اینجا 2 چیز رو متوجه میشیم که هم مقدار زیر رادیکال ما مثبت هستش و هم نمیتونه 0 باشه. پس ما اینجا می نویسیم A و B و C بزرگتر از 0 هستند و عضوی از ار مثبت، اعداد حقیقی مثبت هست. A من برابر میشه با مقدارش در مثلثی که من مثلث قائم الزاویه‌ای که رسم کردم، اندازه این مثلث کوچک من که ارتفاع به طرف رأس مثلث کوچکتر هستش HA را به 2 منهای HA به توان 2 به اضافه در مثلث بغلیش وترش که 3 باشه میشه C2 منهای HA به توان 2. این رابطه اول من. در رابطه جاگذاری میکنم. این رابطه من مساوی است با رابطه اول مفروضات من در اون بالا. من اینا رو اگر جاگذاری کنم، این مثلث حتما ارتفاعش در داخل مثلث خواهد، به خاطر اینکه این مثلث حاده میشه. اگر A2 ما مساوی باشد با B2 به اضافه C2 طبق قانون فیثاغورس، این مثلث ما قائم الزاویه است. ولی اگر A2 من کوچکتر از مجموع مجذور 2 ضلع دیگه باشه، یعنی A2 کوچکتر از B2 به اضافه C2، این حاده است و اگر بزرگتر باشد این منفرجه هست. پس این اگر منفرجه باشد ارتفاع در بیرون مثلث ممکنه اتفاق بیفته، ولی چون حاده هست حتما ارتفاع در داخل مثلث خواهد. پس ما از اینجا نتیجه میگیریم A کوچکتر است از مجموع B و C طبق قانون نامساوی های جبری. در ادامهش از رابطه 1 و 2 من میتونم نتیجه بگیرم که fx ما مساوی است با رادیکال B2 منهای x به اضافه رادیکال C2 منهای x. این به صورت یک تابع من نوشت. اگر ما فرض بر این بگیریم که این تابع ما باشه، پس ما میاییم HA2 HA به توان 2 که همون مجذور ارتفاع ماست رو برابر قرار میدیم با 1/16 که در رابطه اول به ما داده. پس تابع HA به توان 2 مساوی است با F 1/16. با توجه به فرض داخل رادیکال ها منها به کار رفته، میتوان فهمید توابع مفروض اکیداً نزولی و اکیداً یک نواست و تابع های یک نوا 1 به 1 هستند. پس میتونیم بگیم که این HA ما به توان 2 مساوی است با خود عدد 1/16 که ما اگر این رو چه دومش رو بگیریم HA میشه مساوی 1/4. پس این عمومیت پیدا میکنه در اضلاع B، ارتفاع وارد شده بر ضلع B و ارتفاع وارد شده بر ضلع C که ما اونها رو با 1/5 و 1/6 به دست آوردیم. در میایم مساحت این رو میخوایم حساب کنیم. طبق قانون مساحت مثلث ها مساحت برابر است با 1/2 قاعده در ارتفاع.
یک دوم قاعده در ارتفاع را برای تک تک این مثلث ها و ضلع هایی که ارتفاع برشون وارد شده ما میتونیم محاسبه کنیم. پس یکی از مساحت های ما میشه یک دوم آ در ارتفاع وارد شده بر آ که قاعدش آ باشه و یک دوم ب و ارتفاع وارد شده بر ب و یک دوم س بر ارتفاع وارد شده بر س. اینا هر کدومش مساحت مثلث مربوط به اون ضلع هستن که قاعده حساب شدن در اون مثلث ها. پس ما میاییم مقدار گذاری میکنیم. در مثلث اول اس ما میشه یک دوم ضرب در یک چهارم. در مثلث دوم ما میشه اس مساوی است با یک دوم ضرب در یک پنجم و در مثلث سوم ما میشه یک دوم در یک ششم و اس های ما هر مساحت هر کدوم از این مثلث های ما برابر میشه با آ هشتم، ب دهم و س دوازدهم. اگر ما اینها رو بیایم بر حسب افاده حساب کنیم، آ ما میشه 8 اس، ب ما میشه 10 اس و س ما میشه 12 و ما میایم اینها رو در محیط جاگذاری میکنیم. پس میشه 8 اس به اضافه 10 اس و 12 اس. آ و ب و س جمعش میشه 30 اس، 8 اس، 10 اس و 12 اس. ارتفاعات داخل مثلث ها هستن. من توضیح دادم که چرا داخل مثلث ها هستن. وقتی که مجموع اضلاع بزرگتر از یک ضلع بزرگش بشه این حاده هست و ارتفاع داخلش هست. محیط مثلث بر حسب آ به اضافه ب به اضافه س هستش که سی اس شد که من گفتم و حالا میاییم بر طبق رابطه هرون بر حسب محیط مساحتش رو به دست. مساحتش زمانی به دست میاد که نصف زیر رادیکال نصف محیط ضرب در نصف محیط منهای آ، نصف محیط منهای ضلع ب، نصف محیط منهای ضلع س. ما داشتیم محیط مثلث ما سی اس دوم. ما این سی اس دوم رو ضرب در جاگذاری میکنیم در این فرمول و جواب به ما میده اس مساوی 15 اس 2 رادیکال 7. حالا این 15 اس 2 رادیکال 7 رو ما دو تا اس رو از طرفین ساده میکنیم، میشه یک مساوی 15 اس رادیکال 7. پس اس ما میشه یک بر روی 15 رادیکال 7. حالا آی ما که طبق قراردادی که داشتیم اندازه آی ما ضرب در مساحت میشه 8 ضرب در یک 15 هفتم. اندازه ب ما 10 ضرب در مساحت یک 15 بر روی 7 که ساده کنم میشه 2 سوم رادیکال 7 و 3 12 15 7. حالا من طبق قانونش که میخوام محیط رو حساب کنم آ به اضافه ب به اضافه 3 میشه سی اس. ما این سی رو ضرب در یک بر روی 15 بر روی رادیکال 7 میکنیم، جواب در میاد 2 رادیکال هفتم و اونو گویا میکنیم و میشه 2 رادیکال 7 هفتم. من از شما تقاضا میکنم که سابسکرایب، زنگوله و حمایت خودتون رو از من دریغ نفرمایید.